سلام دوستان، خوش اومدید به دومین ویدیو از کانال اسموبا. من صادق هستم. من سبحان هستم. در این ویدیو قصد داریم به شما بهترین نسخه از جدیدترین نسل پرچمداران سری اس سامسونگ یعنی سامسونگ گلکسی S21 آلترا رو معرفی کنیم. لطفا قبل از شروع فراموش نکنید که این ویدیو رو لایک کنید و ویدیو رو تا آخر تماشا کنید و اگر میخواهید بازم از این سبک ویدیو ببینید کانال ما رو سابسکرایب کنید. و همچنین اگر گوشی مد نظرتونه که میخواید بخرید برای ما بنویسید تا شما راهنمایی کنید و همچنین اگر میخواید گوشی رو بررسی و معرفی کنید به ما توی بخش کامنت ها بگید. همچنین اگر نظر یا پیشنهادی دارید برای ما در بخش کامنت ها بنویسید. این گوشی در 14 ژانویه یعنی تقریبا 2 هفته پیش معرفی شده و قرار 4 روز دیگه یعنی 29 ژانویه عرضه بشه. این گوشی از نسل جدید نمایشگرهای سامسونگ یعنی نمایشگر داینامیک آمولد 2X استفاده میکنه. همچنین روتیشن این دستگاه کواد HD یا همون 1440 در 3200 پیکسل هست. همچنین تراکم پیکسلی این نمایشگر 515 تا پیکسل در هر اینچ هست. همچنین گروگراس ویتوس وظیفه حفاظت از صفحه نمایشگر این نسل پرچمداران جدید سامسونگ رو به عهده داره. همچنین مانند پرچمداران قبلی سری اس قابلیت always on display در این گوشی مورد استفاده قرار گرفته و این به این معنیه که صفحه نمایشگر حتی موقعی که از این استفاده میکنید و در حالت خواب هست روشنه و مثلا تاریخ یا ساعت رو توش نشون میده. نرخ رفرش این دستگاه بین 10 تا 120 هرتز قابل تنظیم. البته در S21 معمولی و S21 پلاس قابلیت تنظیم بین 10 تا 120 رو نداره و قابلیت تنظیم بین 47 تا 120 رو داره و همچنین روشنایی این دستگاه 1500 نیمتر و همچنین این گوشی از قابلیت HDR10 پلاس هم پشتیبانی میکنه. همچنین برای اولین بار سامسونگ از قابلیت کامفورت شیلد که برای محافظت از چشم هست در گوشی‌هاش استفاده کرده. نمایشگر این گوشی 6 و 8 اینچی که 1/10 اینچ از نمایشگر S20 اولترا کوچکتره. برای ساخت بدنه این دستگاه از ترکیب فلز و شیشه استفاده شده. وزن این گوشی در نسخه MM Wave 229 گرم و در نسخه Sub 6 227 گرم هست. این گوشی گواهی IP68 رو داره، یعنی تا 1.5 متر زیر آب 30 دقیقه دووم میاره و فریم این گوشی هم آلومینیومی هست. سیستم عامل این گوشی در زمان عرضه One UI 3.1 بر پایه اندروید 11 است. تراشه این دستگاه برای کشورهای آمریکای شمالی، کره جنوبی و چین اسنپدراگون 888 و در نسخه جهانی اگزینوس 2100 که نسبت به نسل قبل در بخش CPU 20% سریعتر و در بخش GPU 35% قوی‌تر شده. و الان شما میتونید مشخصات GPU و CPU هر دو نسخه رو الان روی صفحه مشاهده کنید. این گوشی در 3 نسخه با حافظه داخلی 128 گیگابایت و رام 12، حافظه داخلی 256 گیگابایت و رام 12 و حافظه داخلی 512 گیگابایت و رام 16 عرضه میشه. تست بنچمارک این گوشی در نسخه اسنپدراگون با حافظه داخلی 512 گیگابایت و رام 16 71000 و در نسخه اگزینوس با حافظه داخلی و رام مشابه 678000 تاست که بازم همانند نسخه قبلی چیپست اگزینوس از اسنپدراگون یه مقدار ضعیف‌تره و امیدواریم که در نسخه‌های بعدی سامسونگ این رو درست کنه و گوشی‌ها با قدرت یکسان ارائه بده برای همه مردم جهان. عملکرد این گوشی در بازی ها هم خیلی خوبه. به طور مثال این گوشی در هر دو نسخه بازی فورتنایت که تقریبا میشه گفت سنگین ترین بازی اندروید هست در حال حاضر رو با آخرین گرافیک و فریم 60 اجرا میکنه. همچنین در بازی پابجی میتونه این بازی رو با فریم 90 اما با پایین ترین گرافیک اجرا کنه و در بازی کال آف دیوتی موبایل هم این گوشی میتونه این بازی رو با گرافیک بالاترین و همچنین بالاترین فریم که 60 هست اجرا کنه. خب میرسیم به بخش جذاب دوربین. سامسونگ در ترکیبی خفن در پشت گوشی از دوربین 108 مگاپیکسلی واید، از دوربین 12 مگاپیکسلی اولترا واید و 2 لنز تلفوتو 10 مگاپیکسلی و لیزر عمق سنج و یک فلش LED استفاده کرده. 2 لنز تلفوتو این گوشی وظیفه زوم 10 برابری و 3 برابری داره. خب شاید حالا براتون سوال پیش بیاد که این همه دوربین و لنز و سنسور به چه درد میخوره. الان میپردازیم به بخش کوچکی از امکانات دوربین این گوشی. قابلیت های رزولوشن که مدت هاست در گوشی های سامسونگ دیده میشه از قابلیت های واقعا خوب این گوشی است.
که شما با دوربین 108 مگاپیکسلی میتونید از این امکان استفاده کنید. های رزولوشن یعنی تصاویر با وضوح خیلی بالا و با کیفیت عالی. از قابلیت های دیگه این دوربینا میتونیم قابلیت زوم لاک رو نام ببریم که به خاطر همین سامسونگ از 2 لنز تلفوتو استفاده کرده. قابلیت زوم لاک به شما این اجازه رو میده که تصاویر با زوم بالا و لرزش کم رو ثبت کنید. با اینکه در نسل قبل سری اس سامسونگ نتونستیم حالت نایت مود خیلی خوب داشته باشیم، اما سامسونگ در این نسل جبران کرده و حالت نایت مود بسیار خوب و عالی رو در این گوشی قرار داده. همچنین شما میتونید با قابلیت سوپر استدی در بدترین شرایط با کمترین لرزش ویدیوهای خودتون رو ضبط کنید. شما در این گوشی میتونید با همه دوربینا به صورت همزمان عکس ثبت کنید و ویدیو بگیرید. ظرفیت باتری این دستگاه 5000 میلی آمپره که در حالت پخش ویدیو تقریبا 15 ساعت، در حالت وبگردی تقریبا 11 ساعت و در حالت تماس تلفنی 3G 27 ساعت و 30 دقیقه شما را همراهی میکنه. همچنین سامسونگ در مراسم رونمایی این گوشی گفته که این گوشی در استفاده سنگین حداکثر 1 روز کامل شما رو همراهی میکنه. متأسفانه سامسونگ همانند شرکت شیائومی از سیاست‌های شرکت اپل پیروی کرده و شارژر و هندزفری رو از جعبه گوشی حذف کرده و شما مجبورید شارژر 25 واتی این دستگاه را به صورت جداگانه خریداری کنید. و همچنین جک 3.5 میلیمتری هم همانند اکثر پرچمداران سالهای اخیر از دستگاه حذف شده. همچنین این گوشی از شارژ 15 وات و شارژ معکوس 4.5 وات پشتیبانی می‌کنه. قیمت پایه این گوشی در زمان عرضه با حافظه داخلی 128 گیگابایت و رام 12 $1200 با حافظه داخلی 256 گیگابایت $1205 و با حافظه داخلی 512 گیگابایت و رام 16 گیگ $1380. همچنین این گوشی در رنگبندی های فانتوم بلک، فانتوم سیلور، فانتوم تیتانیوم، فانتوم ناوی و فانتوم براون عرضه میشه. همچنین از دیگر قابلیت های این گوشی میتوان وای فای 6، قلم اسپن و سنسور اثرانگشت زیر نمایشگر و 5G هایپر فست نام برد. خب ممنون از اینکه تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده و دوست دارید ویدیوهای بیشتری بذاریم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو در موردش زیر همین ویدیو کامنت کنید. خداحافظ.